من هرگز نخواستم تکیه بر کسی کنم. شکستم، زخم و ضربه خوردم، خندیدم و گریستم، ولی من خودم بودم، با خنده هایی که از دل می اومدن و با اشک هایی که آرامانه می ریختن. من زخم ها رو احساس کردم، شکستن را آموختم، ولی هر بار از میان پاره های خود دوباره خود را می ساختم. راستش را گویم، راه آسان نبود، اما هر قدم مرا به سوی حقیقی خودم نزدیک میکرد. امروز به گذشته می نگرم و با افتخار می گویم من از همه این گذشتم، تنها ولی پرقوت. من امسال آرزو میکنم چشم‌های داشته باشم که بهترین ها را ببیند، قلبی که بدترین ها را ببخشد و ذهنی که بدی را فراموش سازد. امسالم گذشت و رفت چقدر زود، تولدم مبارک. فقط خودم میدونم چی رد میشه از این دل، وقتی که میخوام شم و کنم فوت. تولد